خب الان صبح ساعت چنده؟ ساعت 8:30 صبح. بعد من معمولا زودتر میخورم صبحونمو، امروز یکم دیرتر پا شدم. بعد بریم صبحونه رو گرمش کنیم بخوریم. خب امروز قراره یه روز کامل با من باشید و ببینید که وعده های غذاییم چجوریه، برنامه غذاییم چجوریه. قراره صبحونه‌مو بخورم، الان میریم که گرمش کنیم. کباب کوبیده آماده کردم دیشب، بریم با هم ببینیم که دیشب چجوری کبابو آماده کردم، بعد برگردیم صبحونه رو بخوریم. خب الان دیشب هستش، در واقع دارم غذای فردا رو آماده میکنم. یکی از وعده های فردامو دارم آماده میکنم و کباب تابعی هستش. من یک جور دیگه ای درستش میکنم، ممکنه شما به نحوه دیگه یک شکل دیگه ای آمادهش کنید، ولی خب من میخوام سبک خودم رو بهتون نشون بدم. بریم ببینیم که چجوری آمادهش میکنم و چیا اضافه میکنم بهش. خب من یه چند تایی گوشت گرفتم، حدوداً 1 کیلو. 3 تا هستش و گوشت گاو هستش چرخ کرده. 197 کالری داره توی هر 100 گرم و 17.5 گرم پروتئین داره. من قراره که 150 گرم استفاده کنم واسه یه وعده غذاییم. معمولا من 300 گرم استفاده میکنم که 2 وعده غذاییمو درست کرده باشم از روز قبل، ولی فردا چون میخوام یه وعده کباب تابعی بخورم، 1 وعده ماهی، الان دارم یه به اندازه 150 گرم کنار میذارم. البته اول باید همشون رو بسته بندی کنم. وقتی اینطوری میخرم نزدیک 1 کیلو گوشت، بازشون میکنم، بسته بندی میکنم، بسته بندی های 300 گرمی، چون من همه اگه واسه 1 روز بخوام گوشت استفاده کنم 300 گرم استفاده میکنم که 2 وعده غذایی میشه. یه دونه پیاز معمولی، نه زیاد بزرگ نه زیاد کوچیک، متوسط. یعنی یکی از قسمت هایی که متنفرم از آشپزی اینه که پوست پیاز رو بگیرم، دهن آدم سرویس میشه. یعنی همش مشکلم اینه نمیاد تو دست. نصف زمان آشپزی ما همین پیاز پوست کندن میگیره. 5 minutes later. خدا لعنتت کنه، این چرا در نمیاد پوستش. A little longer than a few minutes later. More moments later. اوکی، خب اینو پوست گرفتیم و رندش میکنیم. فلفل به مقدار زیاد. فلفل خیلی خوبه، تحریک میکنه تولید تستوسترون رو. این هم زردچوبه من میزنم یه مقدار، نمیدونم شما میزنید یا نه. مقداری این رو اضافه میکنم. نمیدونم شما از سبزیجات خشک استفاده میکنید تو غذاتون یا نه، ولی من ازش استفاده میکنم. این نمیدونم به فارسی چی میشه، یادم رفت تو فارسیشو، باسیلیکوم یه همچین چیزیه. اینو حالا میخواستید سرچ کنید توی اینترنت ببینید فارسیش چی میشه. نمکم میزنم. حالا گوشت باز هم بگم که من دستم تمیزه، دستامو شستم. اگرم میکروبی هم داشته باشه دستم
روی گاز قرار این توی حرارت بسیار بالا پخته بشه، هر میکروبی هم باشه اونجا نابود میشه. اینجا خیلیا گوشتو میذارن چند ساعت توی یخچال بمونه، به قول معروف مواد بره به خوردش، ولی من این کار هیچ وقت انجام نمیدم به علت اینکه گشادی مفرط دارم و از بیماری گشادی رنج میبرم و من همون لحظه میندازم تو تابه آمادش میکنم. توش یک مقدار آب میریزیم. من روغن استفاده نمی کنم توی هیچ کدوم از غذاهام، به هیچ وجه از روغن استفاده نمی کنم. میتونید شما استفاده کنید ولی بسته به برنامه غذاییتون داره، بسته به رژیم غذاییتون هستش. یه عده‌ای میخوان با روغن چیت کنن، یه عده‌ای میخوان با شیرینی و بیسکویت و این چیزا چیت کنن. یعنی چیت کردن من در طول روز با شیرینی هستش، بیسکویت شکلاتی دارم. سعی میکنم اگه کالری اضافی میخوام از غذاها بگیرم از اون بگیرم، از این چیزی که دوست دارم ازش استفاده کنم بخورم، نه از چیزی که به دردم نمیخوره. روغن باشه نباشه واسه من هیچ فرقی نداره. بعد آبو تا یه حدی بریزید که از روی گوشت بالا نیاد، بالاتر نیاد. خب سبزیجاتی که من استفاده میکنم لوبیا سبز هستش و فلفل دلمه‌ای. خب غذا رو گذاشتیم رو گاز و این شکلی شدش. خب یه مقدار رب اضافه میکنیم، یه چند تا هم قارچ لابلا بندازیم. خب غذامون آماده شدش. The next day. من معمولا صبح که از خواب پا میشم چشامو هنو وا نکردم، اول میرم توی یوتیوب و اخبار نگاه میکنم. اخبار باید پلی بشه که من بلند شم رو تختم. بعد اینم صبحانه میره توی مایکروویو گرم بشه. تعجب نکنید سس مایونز هم من مصرف میکنم، ولی این چیزه کم چربه، ولی باز بستگی به برنامه غذاییتون داره. میبینی یا میبینی یکی نمیتونه حتی مثلا مایونز کم چرب هم استفاده کنه چون برنامه غذاییش طوریه که کالری زیادی وارد بدنش میکنه و دیگه جا برای این نداره. 3 تیکه نون جو، اسفناج تو همه وعده‌های غذایی، تو همه که نه، یعنی وعده‌هایی که بالا مثلا غذایی پخته شده هستش دیگه، خلاصه توی شیک که نمیشه ریختش. خب غذام گرم شد. من معمولا کنار اسفناج یه سبزی دیگه هم هست اسمش نمیدونم به فارسی چی میشه، یه سری سبزیجات دیگه هم مصرف میکنم معمولا، ولی الان تموم کردم. اینو دارم با خیار و اسفناج رو مصرف میکنم. هیچ مشکلی نیستش اگه یه سبزی مثلا دیدید
تموم کردید ندارید میتونید از این سبزی دیگه استفاده کنید. رژیم غذاییتون باید انعطاف پذیر باشه. بعد یه نکته دیگه این که من تقریبا همه غذاهامو، همه وعده‌های غذاییمو همینجا میخورم. نمیرم اینجا نمیشینم یا مثلا روی میزی یا روی مبلی سر پا میخورم. همه وعده‌های غذاییمو سر پا میخورم. یه نکته راجع به صبحونم این بودش که اصلا یادم رفت اینو بگم. این بودش که دارم کباب تابعی میخورم صبحونه. من همیشه صبحونه هم گوشت یا مرغ هستش. خیلی ها نمیتونم بخورم، خیلی ها برشون سخته، ولی من دوست دارم صبح گوشت یا مرغ بخورم، مشکلی ندارم. ولی اگه شما دوست ندارید میتونید عوضش کنید، میتونید جاشو عوض کنید با یه وعده دیگه. حالا میتونید مثلا به جای شیک بخورید یا نمیدونم چیزای دیگه. عاشق کباب تابعی هم خیلی خوبه خداییش. صداهای عجیب و غریبی میاد از توی این خونه. من این اخبار رو گذاشتم بین غذا خوردن، نتونستم خودمو کنترل کنم. غذا از گلوم پایین نمیره، باید یه اخبار یه چی باشه حرف بزنه. اینو بگم، غذایی که خوردم گوشتش 29 گرم پروتئین داشتش و 270 کالری. 150 گرم گوشت بودش، 29 گرم پروتئین، 270 کالری داشتش. و نونش نمیدونم، نونش یادم رفت. نونش میگه که هر یه برش زده 5 گرم پروتئین. پروتئینش خیلی بالاست. هر یه برش 5 گرم و 87 کالری. پس 90 کالری، 5 گرم پروتئین داره تو هر اسلایسش. 3 تا بود، 3 9 تا 18 تا 3 9 تا 18 تا 3 9 تا 27 تا 270 کالری. 3 5 تا 15 تا 15 گرم پروتئین. 15 گرم پروتئین و 270 تا کالری. خب میریم که شیر قهوه بخوریم. قهوه رو من خالی نمیخورم، دوست ندارم، با شیر همیشه میخورم. شیر بدون چربیه. شاید سبکی که من درست میکنم عجیب باشه براتون، تعجب نکنید. شیر رو میریزم مقداری، بعد میذارم توی مایکروویو لیوانو که شیره جوش بیاد. بعد برای شیرین کردن قهوه این قرصا دارم، اینا استفاده میکنم، شیرین میکنه. تو چایی هم میتونید بریزید. 1200 تا تبلت، هر 100 گرمش زده 25 کالری داره. بذارید من اینو استاپش کنم. هر 100 گرم گفته که 25 کالری داره. این خودش 72 گرمه کلش. پس یعنی تقریبا میشه 0. خب یه قاشق چایخوری قهوه. این عشق منه. من
یعنی بدون این میمیرم. این خیلی خوبه. بعد این بیسکویت های شکلاتیه، البته کالریش هر یه دونش 118 کالری داره. هر یه دونش 118 کالری داره، زیاده. من نصف میکنم. این الان گرد بوده، هر کدوم به 4 قسمت تقسیم میکنم. یعنی این الان نصف شده، یه دونه همینم نصفش میکنم. وقتی میخوام کافی بخورم با همین یه کوچولو کافی رو میخورم. بچه من کافی زیاد میخورم در طول روز. اگه بخوام یه دونه بخورم که دیگه کل بسته رو تو یه روز تمومش میکنم. میریم که قهوه‌مونو بخوریم. من بعد قهوه باید برم جای کار دارم، قرار دارم. توی وعده غذایی بعدی میبینمتون. خب ساعت 2 الان تقریبا، تازه اومدم خونه. یه ذره دیر شد، ساعت 9 صبح صبحونه خوردم. معمولا بین وعده‌های غذایی من 4 ساعت فاصله است. الان تقریبا شده 5 ساعت، ولی دنیا به آخر نرسیده. مشکل نداره اگه یه ساعت بعضی وقتا مثلا دیر بشه، یا زودتر بخورید یا دیرتر بخورید، مشکل نداره. الان میخوام یه قهوه اول بخورم. کافی خونم اومده پایین. اول قهوه رو بخورم، بعد نهار رو سریع توی 5 دقیقه، چون تن ماهیه، توی 5 دقیقه آماده میشه. خب همونطور که میبینید این نونی هستش که من استفاده میکنم. یه چیز بین نون لواش و تافتونه. هر 61 گرم 178 کالری زده، که هر یه دونش فکر میکنم 61 گرم باشه. بعد 180 کالری تو هر یه دونش هستش. و 2 تا من معمولا استفاده میکنم که میشه 360 کالری اگه اشتباه نکرده باشم. آره دیگه 2 8 و 16 تا، آره درست، 360 کالری میشه در مجموع. بعد 1 و اینم 2. اینم تن ماهیه. روش نوشته که توی هر 100 گرم 112 کالری هستش، که اینا معمولا میارنش پایین کالریشو یه مقدار. احتمالا همون 120 کالری باید باشه توی 100 گرم، و این خودش 120 گرمه، که 20 گرم اضافه تر داره از 100 گرم. حدوداً باید بشه فکر میکنم 140-150 کالری. پروتئینش هم زده 26 گرم. البته 26 گرم پروتئین زده توی 100 گرم 26 گرم داره. این 120 گرمه. احتمالاً 28 گرم یا 29 گرم پروتئین باید داشته باشه. خب همونطور که میبینید یه دونه پیاز کوچولو برداشتم، خیار نصف خیار، و یه ذره فلفل دلمه‌ای با گوجه. شما حالا میتونید مثلا چیزای دیگه استفاده کنید، چیزایی که خودتون دوست دارید. من با اینا حال میکنم. میتونید خودتون حالا اگه کاهو دوست دارید یا چه میدونم چیزای دیگه دوست دارید اضافه کنید، میتونید اضافه کنید. خب سالاد آماده است. فقط باید یه مقدار نمک بزنم، فلفل میزنم، آب لیمو، باز هم سس کمچرب،
ما میریم سراغ تونمون. توش آب داره یه مقدار، آبش باید این توی روغن نیستش یادم رفت بهتون بگم، این توی آبه، توی روغن نیستش. اگه بخواید اونی که توی روغن هستش رو بخرید خیلی کالری بالایی داره، بهتره بدون روغنش رو بگیرید. حالا نمیدونم توی ایران اگه هستش خیلی خوبه بتونید پیدا کنید بدون روغن، اگرم نبودش سعی کنید که روغنش رو خالی کنید تا جایی که ممکنه روغنش رو بگیرید. میپیچونیمشو. این میشه وعده غذاییمون.